بیا خلاصم کن خدا منو از غم، دارم امشب باز من سردرد. من عصبیم همه چی رو توی خونه میشکنم، من حرفای پشت سرم و توی گوشم میشنوم. همه منو تو خیابون میکننم بعد نگاه، بعضیاشون میگن ما رو به بیابون سر بزن. اونا میگن که من عملیم، اونا چرا میخوان بشم عصبی تر؟ بابا معتاد نیستم و ترک کردم، با حرفاتون شدم من از سگ بدتر. دیگه مریضم کردین و هر چند وقت پیش روان پزشکم از دست رفتم. دیگه خستم من، دیگه نمیتونم روی پام وایسم، پس بگو چیکار کنم تو که خواهر من نفهمه هستم آخر خط. خاک بر سر من، خاک بر سر من، خاک بر سر من. بگو چرا فلکت انقدر مصرف کردی؟ نمیتونم دیگه نمیتونم. بگو چرا فلکت نام زدت گذاشت رفت؟ نمیدونم بابا نمیدونم. بگو چرا فلکت آخه خواهرت شاکیه؟ چه میدونم بابا چه میدونم. دیگه خستم من از جواب دادن، سوال نپرس من نمیدونم. چرا قدرت خوندن و من دیگه ندارم، مرگ صدام دیگه نزدیک برا من. خواهر من باز داد سر من زد، گفت دادا واسه من قصه بگو، ولی من نمیتونم بگم قصه بزو، چون دیگه اعصاب ندارم من اصلا. درجه تب من رسیده به 700. پس احیانا چند ماه قبل باید اون همه قرصو میخوردم، آره باید خودمو میکشتم. اون وقت مجبور نبودم با آرام بخش من آروم شم و بعد وادار شم، با یه چاقو دستم و خط بندازم، دیوونشم پوستم و بعد بشکافم، تا که خواهر کوچولوم جیغ بزنه منم موهامو هی چنگ بندازم. بگو چرا فلکت انقدر مصرف کردی؟ نمیتونم دیگه نمیتونم. بگو چرا فلکت نام زدت گذاشت رفت؟ نمیدونم بابا نمیدونم. بگو چرا فلکت آخه خواهرت شاکیه؟ چه میدونم بابا چه میدونم. دیگه خستم من از جواب دادن، سوال نپرس من نمیدونم. جلو غریبه ها من همیشه لبخند زدم، ببین اون آدم روانی و شبگرد منم. اگه دستم و تو میدونی 5 دفع زدم، ببین انگار قسمت از دست نرم. اونا میگن تو رفت چرا پس رفت کردم، ولم کنید بابا خستم اصلا. هر روز مشکل جدید دارم، منو درکم کن ولی هرچند خوب تو فکرم نیستی. امشب هیچکی پیشم نیست تا ببینه که چشمام میشن خیز. آرامش توی زندگیم هیچ وقت نیست بابا، طاقت ندارم بیش از این. من سنگین دنیا رو نگه دارم روی دوشم، ولی باید یه مرد باشم. آره پسر باید من یه مرد باشم، فقط یه مرد باشم. بگو چرا فلکت انقدر مصرف کردی؟ نمیتونم دیگه نمیتونم. بگو چرا فلکت نام زدت گذاشت رفت؟ نمیدونم بابا نمیدونم. بگو چرا فلکت آخه خواهرت شاکیه؟ چه میدونم بابا چه میدونم. دیگه خستم من از جواب دادن، سوال نپرس